مبارکای عزیز، اگر شما یک مصروفیت برای اولادکایتان ضرورت دارین، این موترک میاد تیک تاک شاپ در سیل است. اگر میخواین بخرین سعی کنین که از ما چقدر بچه اولادکایم استفاده کردیشه. برقی چارج میکنی، باز بعد از او که در ریموت کنترلش خودتان کنترل کرده میتونین. اگر اشتکایتان خورد است سیدلش بند کنین، فقط خودتان give me the remote baby که در کنترلرش میکنین خودتان کنترل. یا اولادکایتان اگر زیر کلان است اینجا که پای خودم میمانن خلاص میرن. سکنن ایره دخترکم کنترل میکرد بر بچه کم سابق، حال کلانک شده خودش میدانه. باز از این نشینه آرندش میکنه چون مثل موترک های کلان وری اینجا میوزیک بانی سکت بخش است. پرفکت. سکن چه خوب شیک خوبش معلوم میشه برای اولادکایتان. به چندین رنگ ها اگر میخواین بخرین من لینکش بغل ویدیو میمونم، حتما خودتان اکانت ندارین با دوستکایتان شریک بسازین. بسیار سیل خوب داره. ما از مغازه خریده بودیم قیمت هم بود ولی در تیک تاک شاپ حالا مفروشن خوب ارزان است.